وقتی که روز 5 ایول رئیس ولایت تشریف آوردن و آدم اومدن اینجا یا دیدن گفتن که حقانی جای استراحتگاهی که در تاریخی تاریخ دیگه جان اینجا جایی که جای استراحت بود هوای تازه و آدم وای کردن که سه تا پروک به حساب من رئیس ناحیه عینی با فرمان دادن که خونه استقامتی آموزگار وادی یغناب مسئله شما با چون که من چند سال باز که همه آموزگار در همین مکتب 4 سال باز استقامت کردن زنی بچه کشش کرد در همین مکتب استقامت کرده من همه اومده چقدر که دیده هستم 4 سنگ موندن برفتن همین برفتگیشون دیگه یگان نامشون نیست وعده خوش خالی در همین وادی یغناب چند خوجگی که باشن هم مکتب هم 4 سال باز همین مکتب فعالیت دارد دیگر مکتب ها سبب قشلاق ها که دور هستن همه قشلاق ها با مکتب های 4 ساله هست بعد 4 ساله در اینترنت های شهر خوجان یا دوشنبه رفته تحصیل کرده استادیان بچه ها نه این اما شخصانی هستن حالا نمیخوان که وادی یغناب آباد شود. من رایون عینی میفرمودم تو به زمین نیست یک بچه دارم تو زمینای دیگه جو وای کرده استادیان وای کرده من همه ارزم با گردونده دادم تو به زمین نیست من التماس میکنم که یک تر همین یغناب بر رئیس شود یک تر همین 20-30 تا رئیس کردن دیگه بیچاره ها آخه موندن همین حق میگیرن وای میکنن لبی روش عینی به میتن لبی روش خداشون وای میکنن 2 بار 3 بار پیشاشون در اومدن زمین نیست میگون تو با آدم چولاق با سال 2016 با فرزندان مسئله نمودم خواستیم که برای احیای زبانی سوقدی با وطن اجدادی هم با خون یغناب کوچ بستن اومدم خود رو در قید یغناب موندم در ناحیه عینی خونه بابایی که خونه بود ویران کرده خونه نو ساخته استادم هم وای ساخته استادم با هر راه بهانه صد راه ما میشوند که تو اجازت نگرفتی با نزدیکی با کمیته زمین اومده است که به حجت به سرتیفیکات تو خونه کردی به اجازت کردی من فهمیدم که من خونه بود کنم اولش اینکه گفتم این زمین چراگاه های این حوزه هیچ که حقوقی نه خونه دادن داره نه گرفتن داره این چراگاه هست دویمش اینکه من خونه بود کردم در کار باشه همش میکنیم و خونه گرفتن نمیگه و یا گفتن که باید اول اجازت کنی و بعد خونه کنی من گفتم هم خونه میکنم و نه که من خونه گرفتن نمیبرم این خونه همجا میسته نه که هم خونه یغناب یگان حجت ندارن چرا که همش که اگر داشتگی باشند من هم میکردم همین وقتا نه که یگان تاش نداره حوزه میگم و یا پیشتر اومده و فرقش چیه منم گرجده این تاجیکستان کو